bienvenue sur une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va apprendre comment décrire une tenue et comment exprimer des vêtements et des personnes. سلام همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس دیگه از زبان فرانسه از مجموعه درس‌های Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. امروز قرار هست با هم یاد بگیریم که چطور لباس افراد رو، ظاهر افراد با توجه به لباس البته توصیف کنیم و اینکه چطور در مورد افراد یا لباس اونا نظر بدیم، نظر مثبت یا منفی. حتما با من همراه باشید، اما اگر هنوز ما رو سابسکرایب نکردید لطفا سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنار هم بزنید تا از آخرین ویدئوی ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. الان Comment sont-ils habillés? Comment sont-ils habillés? خب عنوان درسمون، ما در درس امروز همونطور که گفتم میخوایم لباس افراد مختلف رو توصیف کنیم. اول ببینیم که چطور میتونیم درباره اینکه چی پوشیده کسی صحبت کنیم، اینو پوشیده اونو پوشیده، و بعد میخوایم در موردشون نظر مثبت یا منفی بدیم. به نظرم خیلی شیکه، به نظرم خیلی مسخره است و از اینجور نظرات مثبت و منفی. خب اول از همه سوالی که نوشتیم Comment sont-ils habillés؟ دو نفر رو میخوام بگم یا چند نفر رو میخوام بگم. پس ils sont habillés داریم که انورسیون دو سوژه میشه و میشه Comment sont-ils habillés؟ اونا چجوری پوشیدن، چجوری لباس پوشیدن یا چی پوشیدن. برای اینکه لباس افراد رو توصیف کنیم خیلی راحت بهتون یک فرمول میدم و شما با کلماتی که در درس گذشته لباس‌ها یاد گرفتید میتونید کلمات رو داخل این فرمول بذارید و افراد رو توصیف کنید، لباس افراد رو توصیف کنید. قبل از هر چیز il ou elle، خب ما می‌خوایم یکی دیگر رو توصیف کنیم، داریم با دوستون غیبت می‌کنیم، می‌خوایم یه نفری رو توصیف کنیم. il ou elle فعل پخته استفاده می‌کنیم، یعنی پوشیدن، به تن داشتن. پخته که برای il و elle صرف شده و شده پخت. پس il porte، elle porte، به تن داره. بعدش چی استفاده می‌کنیم؟ article indéfini، یه لباس آبی، یه مثلا کت، یه بلوز، یه دامن. article indéfini، un، une، des. Après on utilise le nom de vêtement ou l'accessoire. خب اسم اون لباس، vêtement و accessoire، اون زیورالات یا حالا اون چیزای جانبی مثل کمربند و دستکش و عینک و اینجور چیزا. Après ça, on utilise la couleur، بعدش رنگش رو میگیم. après on dit motif، طرحش رو میگیم و یا پارچهش و جنسش رو میگیم. یه مثال هم براتون دارم. Il porte une chemise verte à rayures. Il porte une chemise verte à rayures. خب یعنی او به تن داره une chemise، شمیز فمینن، یک پیراهن مردانه، ورت سبز رنگ که رنگمون مطابقت کرده با شمیز که فمینن بوده، رایور که میشه چی؟ راه، یک پیراهن سبز راه به تن دارد. خب برای اینکه تمرین کنیم ببینیم که باز چطور میتونیم از این فرمول استفاده کنیم و اینکه همه لباسا رو میتونیم بگیم. نیازی نیست شما برای تک تک لباسا بگید il porte une chemise، il porte un costume، il porte des chaussures. همه رو میتونیم توی یک جمله پشت سر هم بگیم. خب برای توصیف شکل رو ببینید. Comment sont-ils habillés؟ اینها، چرا اون بالا من il آوردم، مسکولین آوردم؟ چون عکس یه خانم و یه آقا رو دارید میبینید. یه خانم و یه آقا. گفتیم وقتی مسکولین فمینین داریم، هر دوتا رو داریم، ما مسکولین در نظر میگیریم، زمینمون رو. خب Comment sont-ils habillés؟ اینها چجوری لباس پوشیدن، چه لباسایی پوشیدن؟ من تک به تک توصیف میکنم. اول بریم سراغ آقا. Il porte un costume bleu foncé، une chemise grise، une ceinture noire et des chaussures à lacets. ou on peut dire des chaussures noires à lacets. خب همونطور که میبینید il porte رو داریم، un costume bleu foncé
کت شلوار آبی تیره بلو فونسه. اینجا درس رنگ ها رو هم میخوایم، باید حتما بلد باشید رنگ ها رو. این شمیز. خب دیگه اینجا دوباره نگفتیم ایل پورت، ادامه جمله یه ویرگول گذاشتیم، رفتیم به لباس بعدی. این شمیز گریز، پیراهن خاکستری. این سنتور نوار، کمربند مشکی. et des chaussures à lacets. لسه یعنی بند کفش، یعنی کفش بندی پوشیده. میتونستیم رنگش هم بگیم et des chaussures noires à lacets، کفش های مشکی بنددار یا بندی. comment est-elle habillée؟ خب اون خانومه چجوری لباس پوشیده؟ چی پوشیده؟ elle porte un chemisier mauve, une jupe droite noire, une ceinture noire en cuir et des escarpins noirs en vernis. خب یادتون هست که برای پیراهن آقایون گفتیم این شمیز، پیراهن خانما بلوز زنانه میشد ان شمیزیه. خب elle porte un chemisier mauve. موف رنگ ارغوانی بود، یک بلوز ارغوانی پوشیده. این jupe droite noire. خب دامنش رو ببینید صافه، منظور اینه که دامن چیندار و پفدار نیست، دامن صاف تنگ پوشیده. دامن صاف یا راسته مشکی پوشیده، نوار. این ceinture noire en cuir. خب کمربند مشکی چرمی. ما اینجا چی آوردیم؟ ماتیر آوردیم، لو ماتیر جنسش رو گفتیم، پس موتیف یا ماتیر رو میتونیم آخر بگیم. et des escarpins noirs en vernis. خب اسکارپن چی هست؟ به این کفشای پاشنه بلند میگن که معمولا بغل پا از کنارش معلوم هست، یعنی کفش پاشنه بلند که کل پا رو نپوشونده، بغل پا مشخص هست. خب en vernis تو فارسی هم میگه ورنی، میبینید کفش مشکی براق دیگه. des escarpins noirs en vernis، کفش های پاشنه بلند مشکی ورنی پوشیده. خب دیدین که خیلی راحت با یک فرمول میتونیم افراد رو، لباس افراد رو توصیف کنیم. و اما دفتر پاک میکنم، در قسمت بعد حالا میخوایم یک عکس دیگه ببینیم، یک تصویر دیگه، لباسش رو توصیف کنیم که چی پوشیده و بعد بیایم دربارش نظر بدیم که حالا نظر ما درباره این لباس چیه، اینی که پوشیده خوبه، بده، قشنگه یا نه. با من همراه باشید. comment est-elle habillée؟ خب این خانوم چطور لباس پوشیده؟ چی پوشیده؟ elle porte un pull gris, noir et vert imprimé. Elle porte aussi une jupe jaune, verte et noire à carreaux. Elle porte des sandales noires unies à talons et un sac à main jaune. خب تا اینجا ما داشتیم توصیف می‌کردیم که چی پوشیده. ببینیم که چیا گفتیم. Elle porte une pull gris, noir et vert imprimé. خب او به تن داره یک پلیور توسی و مشکی و سبز امپریمه، چاپی، طرحدار. میبینید حالا درست شطرنجی، ولی شطرنجی خالی نیست، بگیم اکاو، هم خط داره هم شطرنجی، پس طرح داره. Elle porte aussi یعنی همچنین و همچنین. Elle porte une jupe jaune, verte et noire à carreaux. و همچنین پوشیده یک دامن، خب ژوپ فمینن هست، مطابقت میکنه ژان، ورت، نوار، هر ستا رو ما فمینن آوردیم. دامن زرد و سبز و مشکی، اکاو، چارخونه. Elle porte des sandales noires unies à talons. صندل های مشکی اونی رو داشتیم، یادتون هست؟ ساده. خب میبینید که این طرح، این موتیف اونی، چون ساندل فمینن هست، او گرفته، جمع هست، اس گرفته، پس اون طرح‌ها هم اونی که مثلا مثل اونی هست باید باز مطابقت بکنه به عنوان یک صفت با اسمی که توصیفش میکنه. صندل های مشکی ساده، اتلون، پاشنه‌دار. صندل مشکی ساده پوشیده ولی پاشنه هم داره. un sac à main jaune و یک کیف دستی زرد رنگ.
Maintenant, on va exprimer comment on pense de ce vêtement. خب میخوایم بریم اکسپریمه کنیم، میخوایم بریم توصیف کنیم که چجوری در موردش فکر کنیم، نظر بدیم. نظرمون چیه؟ Je trouve que ce pull est trop serré et très court et cette jupe un peu longue. Je pense que ces sandales sont très jolies, mais je déteste ce sac à main. Il est moche. خب میبینید من دو تا عبارت رو با رنگ دیگه نوشتم، با صورتی نوشتم برای اینکه توجهتون جلب بشه. برای اینکه نظر بدیم میتونیم از فعل trouver یا penser استفاده کنیم. trouver یعنی یافتن، پیدا کردن. وقتی میگیم je trouve یعنی من اینجوری یافتم، منظورش اینه که به نظر من اینجوریه. پس ما je trouve رو میتونیم همون به نظر من بگیم. pense از فعل penser است، به معنی فکر کردن. je pense que من فکر میکنم که. پس به نظر من این اینجوریه و اینجا میگه من فکر میکنم که اینجوریه. خب je trouve que ce pull est trop serré. من فکر میکنم که این پول، این پلیور بلوزی که پوشیده est trop serré، بیش از حد. trop یعنی بیش از حد، خیلی زیادی که دیگه زیادیه. serré بیش از حد تنگه. et court est très court و خیلی کوتاهه. très از trop میزانش کمتره، بیش از حد تنگه ولی خیلی کوتاهه. et cette jupe un peu longue و این دامن یک کمی un peu longue، یک کمی بلنده. je pense que ces sandales sont très jolies. فکر میکنم که این صندل ها très jolies، خیلی زیبان. mais je déteste ce sac à main، ولی از این کیف دستی متنفرم، بدم میاد. il est moche. moche اپوزیت جولی هست، یعنی c'est le contraire de joli، متضاد جولی هست، یعنی زشته. کیف دستیش به نظر اون شخصی که داره توصیف میکنه زشت هست. خب توصیف لباس ها فکر کنم دیگه کاملا یاد گرفته باشید چه اصطلاحات، چه کلماتی میتونیم به کار ببریم. در قسمت بعدی حالا میریم که یه تعدادی صفت برای توصیف افراد، یه تعدادی هم اصطلاح برای توصیف و نظر دادن، در واقع دادن نظر مثبت و منفی، و همچنین این قیدهای مقدار très، trop، un peu، اینا رو با هم یه مروری بکنیم و یاد بگیریم. با من همراه باشید. On va apprendre comment on peut faire une appréciation sur un vêtement ou sur une personne. Pour exprimer une appréciation sur un vêtement, on peut utiliser c'est ou je trouve. خب اول از همه faire une appréciation یعنی در واقع یه جوری ارزیابی کردن، همون نظر دادن میشه که ما اول درس هم گفتیم. میخوایم در مورد یک نظر بدیم، ببینیم خوبه بده. exprimer یعنی بیان، توصیفه. une appréciation sur un vêtement. خب برای اینکه در مورد لباس کسی نظر بدیم میتونیم از این اصطلاحات استفاده کنیم. میتونیم از سه یا je trouve در جمله استفاده کنیم با صفت‌های مختلف. par exemple on peut dire c'est ridicule. ridicule یعنی مسخره است. ridicule چه لباس مسخره. c'est vieux قدیمیه یا کهنه است. هر دوتا رو میتونیم معنی کنیم. خب اینا اکسپرسیون نگاتیو هستن، اپریسیاسیون نگاتیو هستن. ویو، ریدیکول بگیم یه چیزی مسخره است یا چیزی کهنه است، قدیمیه، این منفیه دیگه، نظر مثبتی نیست. mais on peut aussi faire une appréciation positive comme c'est classique. کلاسیکه. چیزایی که کلاسیک هست ممکنه که قدیمی باشن ولی همیشه در واقع به قول خودمون رو بورسن و طرفدارای خودشونو دارن و شیکن معمولا. c'est magnifique. magnifique. magnifique به معنی با شکوه، عالی، خیلی خوب. c'est magnifique. c'est super. c'est super. parfait. عالیه. super. این صفت‌ها رو میتونید برای توصیف هر چیز دیگه هم شما استفاده بکنید. c'est très chic. خب شیک که تو فارسی هم به کار میبریم و این très من توی پرانتز گذاشتم خیلی شیکه، یا میتونید بگید c'est chic. شیکه. c'est moderne. vous pouvez dire c'est très moderne.
مدرنه، خیلی مدرنه. پس برای تک تک این صفت ها هم ما میتونیم از کلمات زیاد، یک کمی، تقریبا، نسبتا هم استفاده بکنیم. Ou vous pouvez dire je trouve son modèle très élégant. خب je trouve گفتیم je trouve یه جوری مثل je pense، من فکر میکنم، به نظرم این مدل خیلی الگان یعنی برازنده، ظریف. باز هم تقریبا هم معنی شیک میده، جز معنی مثبت هست. الگان. je trouve son modèle très élégant یعنی به نظر من این مدل خیلی الگان، خیلی ظریفه، خیلی زیباه. Pour exprimer une appréciation sur une personne. خب حالا میخوایم نظرمون و ایدمون رو برای توصیف یک شخص بگیم. چه چیزایی میتونیم بگیم؟ اینجا باز از اصطلاحات مختلف میتونیم استفاده کنیم. اولیش که ممکنه براتون جدید باشه، از اصطلاح avoir l'air میتونیم استفاده کنیم. avoir l'air که اینجا فعل avoir صرف شده. il a l'air، elle a l'air، tu as l'air. پس avoir l'air رو میتونیم صرف کنیم. نکته که باید توجه کنید اینه که اگر بعد از avoir l'air اسم بیارید، حتما باید دو بیارید و ان یا اون. مثلا میگیم avoir l'air d'un یا avoir l'air d'une، بسته به اون اسمی که مسکولین یا فمینین هست. اما بعد از avoir l'air میتونید adjective هم بیارید، یعنی صفت هم بیارید. تو اون حالت دیگه دو و اختیک نمیخواد. ببینیم یعنی چی. il a l'air d'un clown. خب clown هم کلمه انگلیسی کلاونه به معنی دلغک. avoir l'air de یعنی اینکه این شکلیه، مثل همچون چیزیه. il a ou elle a l'air d'un clown یعنی مثل دلغکه. اون آقا اون خواهد مثل دلغک ها لباس پوشیده مثلا. il a ou elle a l'air d'un star. خب star باز از انگلیسی اومده، چون تو فرانسه که میدونید star ستاره میشه اتوال، ولی ستاره فیلم همون star میگیم، سوپر استار. خب میگیم که اون مثل ستاره هاست، مثل ستاره ها لباس پوشیده یا ظاهر برازنده‌ای داره. il a l'air d'un star ou elle a l'air d'un star. خب میتونیم صفت هم به کار ببریم. il a l'air ridicule، اون مسخره است. elle a l'air sympathique، اون دوستانه به نظر میاد، آدم با محبتی به نظر میاد، سمپاتیک. پس میتونیم il a l'air، elle a l'air رو با صفت‌های مختلف هم برای توصیف افراد به کار ببریم. حالت دیگه اینه که میتونیم از فعل être استفاده کنیم، بگیم اینجوری هست. il est ou elle est original. خب گذاشتیم توی پرانتز، چرا؟ برای اینکه اینجا صفت‌ها مطابقت میکنن با il یا elle. il est original، elle est original. original یعنی اصله، یعنی تیپش تکه، خیلی اوریجینال. تو فارسی هم میگیم اوریجینال دیگه، یعنی کپی نیست و خیلی خاصه. il est beau، او زیباست. elle est belle. خب beau و belle رو دیگه جدا استفاده می‌کنیم. beau pour masculin، belle pour féminin. il est élégant، elle est élégante. اینجا الگان به معنی همون باشکوه و برازنده است. اون خیلی برازنده است، اون خانم خیلی برازنده است، اون آقا خیلی برازنده است. و باز هم میتونیم از je trouve استفاده کنیم دیگه. به نظر من je trouve cet homme très distingué. distingué یعنی متمایزه، حالا به لحاظ رفتار یا لباس یا هرچی با دیگران فرق داره، خاص شده، متمایزه. je trouve cet homme très distingué یعنی به نظر من این آقا خیلی متمایزه، خیلی متفاوته با بقیه. او je trouve la fille bien، je trouve la fille belle. به نظر من اون دختر خوبه یا اون دختر زیباست. خب و اما گفتیم که یه نوانسایی داریم، یعنی یه درجاتی رو ما میتونیم نشون بدیم با استفاده از یه تعدادی قید ادورب. این قیدها اینا هستن. از کم رفتیم به زیاد. از پایین میخونم. un peu. مثلا میگیم که چی میتونیم بگیم؟ c'est un peu vieux. یک کمی قدیمیه، یک کمی کهنه است. assez معنی به اندازه کافی میده. اینجا تقریبا و نسبتا هم میتونیم معنی کنیم. elle est assez belle. اون تقریبا زیباست، خوبه، زیباست. plutôt باز به معنی تقریبا و نسبتا هست، ولی از assez بیشتره مقدارش.
Elle est plutôt belle. Très یعنی خیلی. گفتیم اینجا مثلا c'est très chic، خیلی شیکه، خیلی زیباست. vraiment یعنی واقعا. c'est vraiment moderne، این واقعا مدرنه. و trop داریم که trop رو من منفی تو پرانتز گذاشتم. یعنی چی؟ trop به معنی بیش از حده. یعنی دیگه بیش از حد زیادی چیزی رو داره که بار معنای منفی داره دیگه. یادتونه که برای لباس اون دختر روی تصویر قبلی، تخته قبلی گفتیم چی؟ ce pull c'est trop serré، زیادی تنگه. خب پس یعنی بیش از حد و دیگه باعث میشه که ویژگی زیبا و خوبی نداشته باشه. خب این هم از توصیف و نظر دادن درباره افراد. حالا میتونید برید افراد دور براتون زیر نظر بگیرید. اول از همه فکر کنید که چیا پوشیدن، لباساشون رو توصیف کنید، بعدم در مورد اون نظر بدید که خوبه، بده، قدیمی، مدرن، شیکه یا نه. کلی کلمه یاد گرفتید، حتما ازشون استفاده کنید. توی کامنت هم برای ما بنویسید. درس امروز هم به پایان رسید. امیدوارم که درس رو یاد گرفته باشید. برای تمرین این درس میتونید همه افراد دور براتون رو توصیف کنید و اول از همه خود من رو، لباسی که پوشیدم رو، اون چیزی که تو تصویر دارید میبینید رو توصیف کنید و برای من توی کامنت ها بذارید و لطفاً ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید و کانال رو به دوستاتون هم معرفی کنید. Alors, je vous souhaite une très bonne journée et je vous dis à la séance prochaine. Au revoir.